سفر به غرب، کتابی که بازی زیبای ووکونگ و فوق‌العاده خفن رو از روی این کتاب ساختن. یه کتاب چینی که بازی ووکونگ قرار روایت این کتاب باشه. سلام دوستان. خب بریم سر وقت داستان. سرزمینی بسیار زیبا، پر از جنگل و درخت و میوه و گل که ناگهان سنگی از جنس بهشت و زمین روی این تپه ایجاد میشه، یعنی سقوط میکنه. بعد از مدتی که میگذره از درون این سنگ یک سنگ تخم مرغ شکل دیگه خارج میشه و یه شکاف دیگه روی این تخم مرغ سنگی به وجود میاد و یه میمون در ابعاد سایز متوسط ازش خارج میشه. دور تا دور این سنگ و سرزمین میمونا گرفته بودن. همه میمونا فکر میکنن که اینم یه میمونی مثل بقیه است و همبازیشون شروع میکنن با همدیگه گذران زندگی کردن و این چیزا. ولی این میمون داخل وجود خودش یه تفاوتی نسبت به بقیه میمونا هم سن و سالاش میبینه و میاد میگه که آقا خیلی زشته مثلا ما داریم هر جایی میریم زندگی میکنیم، بهتر یه جایی ساکن پیدا کنیم و همونجا زندگی کنیم. و میره یه آبشار میبینه و تو فکر میره که مثلا پشت این آبشار چی میتونه باشه و دلو میزنه به دریا و میره پشت این آبشار. وقتی میره اونجا میبینه یک مکانی هست که میتونن راحت اونجا زندگی کنن و تمام میمونا رو برمی‌داره میبره اونجا. خیلی از زندگیش راضی بود، خیلی خوش میگذشت، ولی گفت خب یه روزی همه اینا تمام میشه و ما میمیریم، یه کاری بکنم که جاویدان بشم. و شروع میکنه میره دنبال اینی که برسه به قدرت جاویدان شدن. اولش وقتی حرکت میکنه از سرزمین خودش خارج میشه و تو چین به شرق میره و اونجا که میره یک آدمی رو میبینه که میتونه بهش هنرهای رزمی یاد بده و ازش خواهش و التماس و تمنا و اونم انکار، اینم اصرار و آخرم قبول میکنه که بهش هنرهای رزمی یاد بده و میگن که 20 سال زمان میبره تا هنرهای رزمی رو این میمون داستان ما یاد بگیره و خودش رو بعد از مدت‌ها که هنر رو یاد میگیره به 72 شکل مختلف میتونه در بیاره و 60,000 مایل قابلیت پریدن داره. ولی خب من میگم توسط ابری که این یارو که استادش بود به اسم سابوتی بهش هدیه میده. این آقای سابوتی این 72 قدرت رو بهش هدیه میده، 60,000 مایل هم بهش میده و ابری به اسم جیندویان در اختیار میمون میذاره. میمون وقتی خارج میشه یه شرطی باش میذاره، میگه هیچ وقت، استاد بهش میگه هیچ وقت هیچ جا اسمی از من نیار که من به تو یاد دادم. آقا این میگذره و میگه که خب من اومدم دنبال جاویدانگی، الان هنرهای رزمی رو یاد گرفتم، برم یه سلاحی هم واسه خودم پیدا کنم تا اینجا که اومدم. میره دوباره به شرق و به دریا میرسه و به پیش پادشاه دریا تایتانتر. ایشون میره پیش تایتانتر و میگه که من یه سلاحی نیاز دارم که خیلی قوی باشه تا بتونم دشمنامو شکست بدم و ابرقدرت بشم. اونم بهش میگه برو تو اعماق دریا، تو کیلومترها یه سلاحی اونجا هستش، اگر تونستی برش دار، اگر نتونستی که دیگه همونجا خفه میشی و میمیری. اولش فکر میکنه مانکی کینگ فکر میکنه که داره گولش میزنه، ولی خب دیگه ریسکش میارزه. این نکته رو تو پرانتز بهتون بگم، استادش سابوتی یه اسمی روی این میمون میذاره به اسم شانگ ووکونگ، همون بازی ووکونگ از رو همین اسمه که استاد روش میذاره، مانکی کینگ بو. و از اونجا به بعد دیگه سلاح مانکی کینگ همین که یه چیز مثل چوب درازی که قابلیت تغییر سایز داره و فوق العاده قدرتمند. مانکی کینگ بازم میبینه خب من خیلی الان قدرتمندم، سلاح مناسبم دارم، ولی جاودانه که نیستم، برم دنبال جاودانگی. و شروع میکنه میره توسط یه نیرویی که از یه دمیگادی بهش هدیه داده میشه، چیزی که هنوز موثق نیست این موضوع، ولی چیزی که گفته شده، و میره به دنیای آندرورلد. چینی‌ها هم یه جورایی تو اساطیر قبلیشون مثل اساطیر یونان دنیای مردگان داشتن، یعنی آندرورلد. و اونجا وقتی وارد میشه یک کتابی داشته اون پادشاه دنیای زیرین که اسامی کسایی که مثلا قرار بوده رو بمیرن و مینوشته، یعنی اسامی تمام موجودات فانی رو داخل این کتاب مینویسه. مانکی کینگ چه حوصله‌ای داشته اون اومده کتاب رو میگرده دنبال اسم خودش، اون صفحه‌ای که اسمش نوشته شده رو میکنه و وقتی صفحه رو میکنه و پارش میکنه، یعنی اینکه دیگه اسمش تو لیست دنیای مردگان نیست و جاودانه شد یه جوری و از دنیای آندرورلد خارج میشه و الان یه مانکی کینگ با 3 قابلیت فوق العاده رزمی کار، یه سلاح خیلی قوی و همچنین جاودانه و تمام دمیگادهای دیگه که روی زمین رفت آمد داشتن از این موضوع شاکی میشن، یعنی همچین موجود قدرتمندی به وجود اومده یه جوری واسهشون دردسر نشه. یه سری مشکلات اختلافات پیش میاد که من الان به اونها نمیپردازم، ولی لپ کلام اینه که این دمیگادها میبینن زورشون به مانکی کینگ نمیرسه و میرن پیش بودا که میشه خدای اساطیر چین. میرن پیش بودا و میگن پروردگارا ما زورمون به این موجود میمون نمیرسه، ما چیکارش باید بکنیم؟ بودا هم مانکی کینگ رو میخوادش و میگه که بیا کف دستم بشین، من یه چالش واسط میذارم، اگر بتونی از دستم بپری بیرون تو چالش رو برنده‌ای و من تو رو یک خدای خیلی بزرگ روی زمین میذارم. مانکی کینگ هم قبول میکنه و فوق العاده مغروره و میپره.
میپره و میره کیلومترها توی هوا میره، یهو 4 تا ستون میبینه تو هوا. میگه من که تا اینجا اومدم روی یکی از این ستون‌ها یه یادگاری بنویسم از طرف شانگ ووکونگ. اینو می‌نویسه و میاد پایین روی دست چی فرود که میاد. بعد میگه که من پریدم از دست بیرون، رفتم تو آسمونا، 4 تا ستون دیدم که احتمالاً ستونای بهشت بودن و اونا رو دیدم و یه یادگاری هم نوشتم. اونجاست که بودا بهش میگه که عزیزم، اون ستونایی که تو روش یادگاری نوشتی انگشتای بنده بود و تو نتونستی از دست من خارج بشی. و اینجا بود که مانکی کینگ کلاً با خاک یکسان میشه و بودا به مدت 500 سال ایشونو داخل یک کوه زندانی میکنه که فقط سرش بیرونه و سرش منظورا کلش بیرونه دوستان. بعد وقتی اونجا مدت زندانی هستش، بودا بعد 500 سال میگه که احتمالاً دیگه میمون خوبی شده، اینو بیارم بهش مأموریت بدم. اونجاست که داستان بازی ووکونگ شروع میشه. مأموریت چیه؟ که سفری به غرب کتابه اصل موضوعش از اینجاست که به بازی ما ربط داره. مأموریت اینه که شما از یه مانک، همون روحانی راهب، از اون باید در حالی که یک لوح مقدس به دست داره سفرش رو اسکورت کنید. یعنی از یک جایی داره میره به یه جای دیگه و یه لوح مقدس باشه و شما محافظ ایشون هستید. البته داستان بازی به این سادگی ها نیست اصلا، ولی اصل مطلبی که به کتاب Journey to the West کار داره همین. و تو بازی ووکونگ طبق تریلر ما 3 تا میمون دیدیم و اینش حالا مشخص نیست، داستان اصلی هنوز بیرون نیومده، ولی تا اینجای کار ما فهمیدیم که بحث تاریخی بازی اینه. امیدوارم تا اینجای ویدیو لذت برده باشین. حتما رفقا حمایت کنید، سابسکرایب کنید، لایک کنید، شیر کنید. فعلا دوستان. Yearn to ascend, yet fame still holds sway. Their glory fades through time in tombs of somber gray. You too want to be an immortal?